به نام خدا. دوستان عزیز سلام. با قسمت 4 از آموزش فتوشاپ در خدمت شما عزیزان هستیم. تو این قسمت قراره که یه مقداری توضیحات در مورد تولبار یا نوار ابزار بهتون بدیم و یه مقدار آشنایی پیدا کنیم با تولبار فتوشاپ. خب طبق روال همیشگی Create New رو میزنیم، یک سند جدید باز میکنیم. ببینید این همونطور که تو قسمت اول بهتون گفتم، این قسمت سمت چپ تولبار ما هست که هر کدوم از این ابزارها، هر کدوم از این تولها در واقع یه سری امکانات به ما ارائه میدن و یه سری ابزار و امکانات رو در اختیار ما میذارن. خیلی راحت مثل آموزش قبلی که لایه رو میگرفتیم و به وسط صفحه میکشیدیم، شما همینطوری میتونید از این قسمت بالایی تولبارتون رو بگیرید و به وسط صفحه منتقلش کنید، یا این گوشه یا هر قسمتی که خواستید. مثلا میتونید به این گوشه تولبارتون رو بیارید این سمت راست، یا مثلا برگردونید همین حالت قبلی، یا اگر این گزینه رو بزنید به این شکل در بیاد براتون. ببینید مقدار بزرگتر بشه و ببینید اینو مثلا میتونید بیارید اینجا، میتونید بذارید اینجا، فرقی نمیکنه. کاملا نگاه کنید، اینو کلا میتونید بیارید اینجا. کاملا قابلیت شخصی سازی داره و هر جایی که مد نظرتون بود میتونید منتقلش بکنید و اگه این رو بزنید به این حالت در میاد. حالا اگر نمیخواستید این نوار در واقع تولبارتون رو داشته باشید و این تولبار رو ببینید و اصلا نیازی بهش نداشتید، که بعید بدونم چون بیشتر کارتون با این تولبار هست و این ابزارها هست، میتونید از منوی ویندو که گزینه تولز رو خاموش بکنید. ببینید آپشن بارم من خاموش میکنم، فقط ما الان لایه‌مون رو داریم و این قسمت. خب مجددا ما از اینجا روشن میکنیم هر دوش رو به این شکل. هر کدوم از این در واقع ابزارها یه سری قابلیت‌های خاص دارن که از فتوشاپ 2020 به بعد اگر موستون رو روی هر کدوم که نگه دارید، در واقع یه انیمیت خیلی کوتاه بهتون نشون میده، توضیحی در مورد عملکرد اون ابزاره. مثلا ببینید اینجا ابزار موو تول یه توضیح هم براتون داده که موو سلکشن و لایر، میگه که یک در واقع قسمت انتخاب شده یا لایه رو با استفاده از این ابزار میتونید جابجا بکنید. ببینید رو هر کدوم که موستون رو ببرید یک انیمیشن کوتاه در مورد عملکرد اون ابزار بهتون نشون میده و همینطور این قسمت هاتکی یا کلید میانبرش بهتون نشون میده که مثلا اگه اینجا کلید وی رو بزنید ابزار موو تول براتون انتخاب میشه. اگه اطلاعات بیشتری نیاز داشتید در خصوص نحوه عملکرد این ابزار، لرن مور رو که بزنید تو قسمت دیسکاور یه سری دیگه اطلاعات براتون میاره که توضیحاتی در خصوص اون ابزار بهتون میده. مورد دیگه ای که خدمتتون باید بگم، رو هر کدوم از این ابزارها اگر این فلش کوچیک رو داشته باشید، راست کلیک که بکنید در واقع زیر مجموعه اون ابزار، زیر مجموعه اون تول هم براتون نمایش داده میشه. مثلا اینجا ما اگر روی مارکی ها راست کلیک بکنیم 4 تا مارکی مختلف در اختیارمون قرار میده. مثلا اینجا 3 تا ابزار لسو تول داریم، 3 تا ابزار سلکشن داریم به این صورت. و از این قسمت بالا ببینید یک سری تنظیمات دیگه هم قابل اعمال هست. یعنی شما هر ابزاری رو که انتخاب بکنید این بالا یک سری امکانات دیگه هم به شما ارائه میده. مثلا اینجا ببینید برای این فرم کنه با این فرم کنه، شما هر کدوم از این داره که انتخاب کنید لسو تول با عوض میشه اینجا شکلش به این صورت. هر کدوم از این ابزارها قابلیت‌های مختلفی دارن. اگر از این قسمت ادیت تولبار رو بزنید، ببینید راست کلیک میکنم ادیت تولبار رو میزنم، میتونید ابزارهاتون رو اینجا ادیت بکنید و اونی که میخواید رو و به صورت شخصی سازی درش بیارید. مثلا اگه من این ابزار موو رو بکشم اینجا و این ابزار هم بکشم اینجا و دان رو بزنم،
ببینید اون دوتا ابزار ما از این قسمت بالایی ابزار موو ما دیگه حذف شد و این ابزار ما از این بالا حذف شد و به این قسمت اضافه شد. ببینید این پایین این ذره بین اومد زیر ادیت تول بار. خب من اگه مجددا بخوام به حالت قبلی برش گردونم کافیه که ریستور تو دیفالت رو بزنم و شما میتونید در واقع حالتی که شخصی سازی کردید، مثلا اینا رو اینجوری میکنید به این شکل در میارید، این رو به حالت پرزنت سیوش بکنید که دوباره مجددا بعد اینکه فتوشاپ رو حذف یا نصب کردید مجبور نباشید که از اول دوباره شخصی سازی رو انجام بدید. فقط کافیه که این رو سیو بکنید تا هر جا که خواستید و برای لود کردنش هم کافیه که از گزینه لود پرزنت استفاده بکنید. کلیر تول رو هم که بزنید تمام ابزار به اکسترا تول در واقع منتقل میشه. ببینید تا اون رو بزنیم تمامی ابزار به این شکل براتون تو اکسترا تول نمایش داده میشه. خب ما میخوایم به حالت اولیه برگردونیم، ریستور دیفالت رو میزنیم و دان رو میزنیم، همونطور که میبینید به حالت اولیه برگشت. مورد خاص دیگه ای تو در واقع شخصی سازی تول بار ما نمیمونه. همونطور که گفتم از اینجا هم میتونید خاموش و روشنش بکنید. در نکته دیگه ای نمونده. یک توضیح مختصرم در خصوص هر کدوم از این ابزارها بهتون بدم. موو تول رو که خدمتتون عرض کردم برای جابجایی در واقع سوژه توی تصویر هست. ببینید همونطور که اینجا میبینید توی این انیمیشن ابزار الیپتیکال مارکی تول یا ابزارهای مارکی تول برای در واقع حالت مربعی و دایره‌ای انتخاب کردن یک سوژه هست که کاربرد داره. ابزار لاسو تول برای انتخاب کردن سوژه به صورت دستی هست. ببینید دور این سوژه رو خط که بکشید انتخاب میشه با استفاده از ابزار لاسو تول. ابزار آبجکت سلکشن تول با استفاده از هوش مصنوعی فقط شما کافیه یه قسمتی رو به فتوشاپ نشون بدید که ما میخوایم قسمتی از سوژهش انتخاب بشه، خود فتوشاپ برامون به صورت هوشمند انتخابش میکنه. ابزار بعدی کراپ تول هست. کراپ تول هم برای در واقع بزرگ و کوچیک کردن تصویر به کار میره. فریم تول هم یک در واقع فضایی برای شما ایجاد میکنه که یک تصویر دیگه رو روی یک تصویر دیگه قرار بدید. همونطور که میبینید در واقع یک فریمی برای تصویر شما ایجاد میکنه. آیدراپل تول هم یک نمونه رنگی از قسمت‌های مختلف عکستون میگیره و تو پالت رنگیتون براتون بارگذاریش میکنه، لودش میکنه. ابزار اسپاتلینگ براش در واقع میاد قسمت‌های آسیب دیده تصویر رو به صورت اتوماتیک براتون اصلاح میکنه. ابزار براش برای هم اصلاح تصویر به کار میره، برای ایجاد در واقع متن، برای ایجاد حالت‌های مختلف، خطوط مختلف. خیلی کاربرد زیادی داره، مفصل براتون توضیح میدم. ابزار کلون برای کپی گرفتن از یک سوژه و تکرار اون در قسمت دیگه از تصویر به کار میره. ابزار هیستوری براش، شما اگر ادیت های بسیار زیادی روی تصویرتون زده باشید با استفاده از این هیستوری براش میتونید به حالت اولیه برگردونید. اریزر تول هم که برای پاک کردن به کار میره. گرادینت برای در واقع نورپردازی و سایه اندازی به کار میره. ابزار بلر برای مات کردن. ابزار داج تول برای در واقع افزایش نور به کار میره. ابزار پن تول به شما کمک میکنه که جدا از روش‌های متداول سلکت برای تصاویری که حالت خاص دارن، همینطور که تو انیمیشنش هم میبینید، میتونید با استفاده از این ابزار و قابلیت‌های خاصی که داره اون قسمت‌های دلخواه رو سلکت بکنید و کاربردهای دیگه هم داره که در ادامه بهتون توضیح میدم. ابزار بعدی تکست تول هست که میتونید متن دلخواهتون رو باش ایجاد بکنید. ابزار بعدی دایرکت سلکت تول هست که تقریبا شبیه ابزار موو تول عمل میکنه و برای شکل‌ها، اشکالی که ایجاد کردید و خطوطی که با استفاده از پن ایجاد کردید کاربرد داره و میتونید اصلاحات و تغییرات رو با استفاده از این ابزار روی اون دوتا ابزاری که خدمتتون عرض کردم ایجاد بکنید. ابزار الیپس تول برای ترسیم اشکال مختلف است. ببینید مثلا مربع یا مستطیل، دایره یا بیضی، مثلث، شش ضلعی، خط راست و یا کاستوم شیپ که اینا رو
مفصل توضیح میدیم. ابزار بعدی هند تول هست که با استفاده از هند تول میتونید جابجا بشید تو تصویرتون، و زوم تول هم که برای زوم تو قسمت‌های مختلف تصویر به کار میره. خب اینم از قسمت 4 آموزش فتوشاپ. توی قسمت‌های بعدی به صورت مفصل هر یک از این ابزارها و کاربردهاش رو بررسی میکنیم و بهتون میگیم که چطوری میتونید در واقع از اونها استفاده بکنید و به صورت عملی بهتون یاد میدیم. اگر ویدیو رو دوست داشتید اینو لایک کنید، کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید. ما به صورت هفتگی آموزش فتوشاپ رو قرار میدیم و به صورت روزانه هم ترفندهای فتوشاپ رو براتون آماده میکنیم. امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید. ممنونم از نگاهتون.